خیلی قدیما وقتی دنیا تازه چشم باز کرده بود، یه پادشاه بود به اسم کیومرث. تنش نورانی بود و همه ی حیوونا دورش جمع می شدن. انگار فرمان رواشون باشه. کیومرث از دل کوه سنگ برداشت و تختی ساخت. اما سلطنتش با ترس نبود، با مهربونی بود. اون همه رو یاد میداد که دنیا روی تعادل میسته. تو دل تاریکی، اهریمن با چشمای پر از آتیش به دنیا نگاه میکرد. با خودش گفت این آرامش باید نابود بشه. از دل سیاهی یه موجود وحشتناک زاده شد. مثل گرگ و شیر با هم. رودخونه ها رو مسموم میکرد و همه رو به وحشت مینداخت. شبی پر از رعد و برق بود. کیومرث پایین اومد با گرزی سنگی تو دستش. وقتی به هیولا رسید، زمین به لرز افتاد. کیومرث با همه توانش جنگید، اما زخمی شد. خونش با بارون قاطی شد و زمین رو رنگی کرد. زخم خورده بود، ولی نور تنش بیشتر شد. هیولا طاقت نیاورد و به تاریکی فرار کرد. خون کیومرث روی خاک چکید و از دل زمین اولین سبزه ها سر در آوردن. صداهایی از دل طبیعت به کیومرث گفتن رنجت بی ثمر نیست، از خونت زندگی رویده. از وجود کیومرث اولین آدم‌ها شکل گرفتند، از خاک و نور، از روحی که از او برخاست. ضعیف بودند، لرزان مثل شعله‌ای در باد. اهریمن سوگند خورد که این نسل تازه رو نابود کنه پیش از اینکه قدرت بگیرن. آسمون تو خواب با کیومرث سخن گفت. صدای آروم اما بیپایان. گفت باید از این نسل نوپا نگهبانی کنه. کیومرث آتیش رو به آدم‌ها یاد داد. از دل سنگ و جرقه شعله‌ای زاده شد که سرما رو شکست. اون شب نور آتیش برای اولین بار روی چهره انسان تابید. اولین کلمات از دل سکوت بیرون اومد. تو دره پیچید مثل آواز باد میان کوها. آدم‌ها با هم حرف زدن، واژه ساختن، معنا آفریدن. اما اهریمن آروم ننشست. از خشمش زهر زاده شد و در باد پخش کرد. بیماری مثل سایه‌ای سرد بر تن و جان آدم‌ها افتاد. کیومرث با نگاهی مهربون به دل زمین اشاره کرد. گیاهانی رو نشون داد که مرهم زخم بودن، داروی درد و نشونه‌ای از رحمت زمین. کم کم آدم‌ها دور هم جمع شدند. از تنه درخت و سنگ کلبه ساختند. صدای خنده کودکان پیچید و آتش در میانه قبیله روشن شد. اما در دل تاریکی اهریمن بیکار نبود. سایه هاشو فرستاد تا تو گوش آدم‌ها دروغ بگن. برای اولین بار حسادت میان دلهای انسان شعله ور شد. برادری با برادرش در افتاد. کیومرث از فراز کوه نگاه میکرد. با دلی سنگین دید که مردمش از هم فاصله میگیرن. هیولا دوباره از دل تاریکی برخاست. این بار قوی تر از پیش. از خشم و نفرت انسانها نیرو گرفته بود. کیومرث برخاست، قامتش چون کوه. مردمش رو صدا زد. گفت زمانش رسیده کنار هم بایستیم، روبروی تاریکی. آدمها با شجاعت جنگیدن. آتش تو دستاشون می درخشید. و هیولا برای اولین بار زخمی شد. هیولا فرار کرد اما نفرینشو به کیومرث سپرد. روزی تو هم سقوط میکنی. سالها گذشت. فصلها اومدن و رفتن. کیومرث پیر شد. موهاش مثل برف سفید، نگاهش مثل غروب آروم. اهریمن دوباره بذر کینه رو در دل انسانها کاشت. آهسته و بی صدا، طوری که کسی نفهمید از کجا اومده. از دل تاریکی موجودی برخاست. خودش رو به شکل انسان درآورد و وارد قبیله شد. در جشنی بزرگ صدای خنده و موسیقی پیچیده بود. کیومرث لقمه‌ای برداشت، بی آنکه بدون گوشت مسمومه. پادشاه مریض شد. نور تنش کم کم خاموش می شد. مردم با ترس نگاهش میکردن، چون میدیدن که فروغ وجودش داره خاموش میشه. آدما رو دور خودش جمع کرد و گفت بعد من تنها راه نجاتتون با هم بودنه.
روی تخت سنگیش نشست، چشماشو بست، لبخندی زد و آخرین نفسش رو کشید. زمین لرزید، آسمون تاریک شد. حیوانان ناله کردند، پرنده‌ها ساکت موندن و آدم‌ها گریه کردند. پادشاه اولشون رو از دست داده بودن، پدری که از خاک بهشون جان داده بود. از تن کیومرث زندگی دوباره زاده شد. خاک و فلز و گیاه از وجودش جوانه زد. زمین نفس تازه‌ای کشید و دنیا پر شد از رنگ و صدا و حیات. سیامک پسر کیومرث از میان مردم برخاست. در چشماش همون نوری بود که از پدر به ارث برده بود. گفت راه ادامه داره. اما اهریمن از دور با خنده‌ای سرد نظاره‌گر بود. انتقامش هنوز تموم نشده بود. شیاطین تازه‌ای رو از دل تاریکی آزاد کرد تا نسل تازه رو دوباره در آزمایش بندازه. سیامک شجاعانه جنگید در کنار مردمش در برابر شیاطین و ترس. اما میدانست این نبرد پایانی نداره. مردم حرفای کیومرث رو به یاد آوردن و دست به دست هم دادن. آتیشی که کیومرث یاد داده بود هنوز روشن بود. راه رو تو تاریکی نشون میداد. جنگ میان نور و تاریکی ادامه داشت، اما انسان‌ها دیگه همونهای ضعیف اول نبودن. آموخته بودن که هر بار تاریکی میاد باید خودشون تبدیل به شعله بشن. کیومرث دیگه نبود، اما تو خاک، تو آتیش و تو دل آدما زنده موند و قصهش تبدیل به افسانه شد. خب بچه‌ها، این داستانم تموم شد. اگر دوست دارید ویدیوهای بعدی از این به این تغییر کنه، لطفاً کانال افسانه‌های پارسی رو لایک و سابسکرایب کنید تا ادیتور ما هم انرژی بگیره. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.